قیمت $60 اگه یک دانش ببینید 1144.47% رشد میکنه. تمام کندلا برش سبز است. ببینید روندش هم سعودی است، میتونه که بره قیمت $400 قشنگ بره ببینه 200% فایده را برای کلگی ما داده. این چیزایی که میگم براتون مثل کورس آموزشی است. سلام، خدا کنه که جور صحتمند و سر حال بوده باشین. امروز پروژه را براتون معرفی میکنم که میتونه 300 یا 400% سود یا بیشتر از او برای ما شما فایده بده. و این پروژه است که خودم بالای سرمایه گذاری کرده هستم و امروز میریم تحقیق میکنیم آیا ارز خوب به خاطر خرید است، آیا میتونه قیمت فیلش که زیر $5 است میتونه که بالاتر از $50 شوه یا اینکه بالاتر از $50. در مورد ارزایی که مانند LTC گفتم چند روز گذشته بازار رنج بود و تمام ارزها میریخت، در حالی که LTC دوباره جمع کرد خود و اگر در هر قیمتی که در ویدیوی قبلی خریده بودیم امروز در فایده است یا سر به سر استیم. نشان دهنده ازی است که در بازار نزولی یا بازار خرسی که کوتاه مدت بود این پروژه تونست که خوبتر عمل بکنه نسبت به دیگرها، مثل ابدوس بود، مثل LTC بود و امروز یک پروژه دیگه را دوامش میخوایم. خواهشاً این ویدیو را باعث سیگنال خرید و فروش استفاده نکنید و تمام از این معلوماتی است. ما برای شما معلومات میدم. اگر خریدی نقص کردی به ما مربوط نمیشه، اگر فایده کردی به ما مربوط نمیشه و اگر ضرر و نقصت برابر بودن به ما مربوط نمیشه. ما فقط برای شما آموزش میدم، کار را میکنم که خودم انجام میدم. ما شاید خودکشی بکنم ولی توی کار نکو. شاید ما خیلی کارهای دیگه میکنیم که تو باید انجامش ندی. پس ویدیو رو تا آخر ببین بفهمی که این کوین چی است و چی بدیهایی داره، چی خوبیایی داره و چقدر میتونه رشد بکنه. و اگر دیدی که مفید است و این ویدیو رو مفید پیدا کردی حتما لایک بکن و یک کامنت زیبا بر ما بنویس و شیرش بکن با دوستات و کسایی که دنبال کوینای خوب هستن. و بازم براتون میگم این ویدیو قرار نیست که ویدیوی سیگنال خرید و فروش باشه، بعدش بخری فایده بکنی یا بخری نقص بکنی که اردوش به ما مربوط نمیشه. من فقط برات معلومات میدم. اولتر از همه این پروژه به نام پروژه پولکادات است. در مورد خود پروژه میم بعداً نام این پروژه به نام پولکادات است یا دات است. چرا من برای بولش هستم؟ به خاطر که چندین خبرهای خوب در مورد ارز وجود داره. یکی از اون خبرهایی است که 1 فوریه در تاریخ 30 یا 31 جنوری بود 21 شیرز از SEC خواسته که پولکادات برایش ETF شد. حالا ETF چی معنا میده؟ ببینید ETF زمان فروخته میشه که تو نیاز نداری از ارز داشته باشی ولی یک بخش بر تو فروخته میشه. قسمتش میتونی که برای سرمایه گذاری بکنی بدون از اینکه اتوماتیک داخل کریپتو بی. مثلا تو میخوای ETF بیت کوین از پیش بلک راک بخری، درست است؟ نه از پیش بلک راک بری ETF بیت کوین بخری و ETF بیت کوین زمانی که بخری او بر تو بیت کوین نمیده، بر تو ETF خود سودا میکنه. مثلا از اینکه ما میبینیم این چیزایی که میگم براتون مثل کورس آموزشی است. BTC در چیز نوشته کنید بتونید صفحه باز میشه. ببینید اینجا ببینید بلک راک IBIT به معنای ازی است که اینمی مثل BTC از بیت کوین است، IBIT از بلک راک است که برای شما ETF بیت کوین سودا میکنه. اگر پایین بیم در 18 فوریه $68 میلیون هم بیت کوین خریده، 14 فوریه $22 میلیون بیت کوین خریده. کارش چی است؟ برای شما ETF بیت کوین سودا میکنه و ETF مثلا اتریوم براتون سودا میکنه. کارش چی است که شما بیت کوین اصلی مثلا از داخل بایننس نمیخرین، از پیش از او و اعتبار از او میرین که نمیخرین. مثلا چون بلک راک بالا از او رفته سرمایه گذاری کرده و یک بخش هم برای شما میده. فرض کنید مثلا شما میخواین $100 پولتون رو بندازین بالای چند کمپانی. فرض کن $100 هم بالای اتریوم بندازی، هم بیت کوین بندازی، هم تا پولکادات پارتی، هم سر چند دونه ویدیو میگم چند دونه کوین دیگه هم بندازی. بعدش ETF میگه ETF ما $40 یا $50 یا $20 ارزش هست یک شیرش. داخل ازی مثل فرض کنید حالا غوری است یا یک بشقاب است. داخل بشقاب کم گوشت است، کم سبزی است، کم سالاد است، کم برنج است، کم کچولو است، کم منفهم کباب است. یعنی کم اتریوم است، کم یک کوین دیگه است، کم طلا است، کم از این است، کم از اون است. به این شکل ETF میتونه که بوده. یعنی که شما نمیتونین مثل S&P 500 مثلا او البته یک بخش مختلف از بیخی که کمپانی‌های آمریکا کلش یک جای شده، مثلا 500 دانش S&P 500 و فعلا S&P اگر شما ببینین 516 یورو یک S&P است که فعلا قیمت از او 516 یورو است. S&P 500 به معنای ازی است که 500 غول یا 500 شرکت بزرگ آمریکایی یک جای شده و برای شما سودا میکنن توکن یا اینکه شیر خود سودا میکنن. یعنی که تو نمیتونی که اصلا از 500 دانه کمپانی $100 از هر بخشش بخری، نمیتونی کار کرده به خاطر که هر کدام از تقریبا 0.50 سنت 0.25 سنت میشه و یه فرض کنیم که 100% فایده بکنیم، چی فایده به تو میرسه؟
چندان چیز نمیرسه. یا مثلا از 500 کمپانی 5 کمپانی خوبتر بلند میره، 2 تا پایینتر میره و تو شاید بالا 2 تا که سرمایه گذاری که پایین آمده، ولی در کل این طرف دیگهش رشد نکنه. یعنی یکیش که رشد کرد میتونه که بازار را به طرف سعودی ببره، زیادش هم شاید نقص بکنه، ولی یک خودت بری شخصی بالا چندین دونه سرمایه گذاری بکنی، امکان از این میره که نقص بکنی از 20 و از 20 هم فایده بکنی و در اخیر ببینی که هیچ چیز برات فایده نمونده، یا اینکه اصلا بالایش اعتقاد نداری. من تو یک دیفا می داخل و برای شما سودا میکنه که این دیفا را فعلا از پولکادوت آمده. سال 2025 سال از ETF است و ETF های جدید میایه. حالا فرض کو ETF دات میایه. داخل امریکا مردم دیگه میتونن یا وال استریت میتونن به شکل رسمی خرید و فروش بکنن پولکادوت داخل امریکا. مثلا قبل از اینکه ETF بلک راک بیاد داخل مارکت، قبل از اینکه بیت کوین $30,000 آمریکایی بود. ماه فوریه سال 2024 بود، من یادم میاد که زیر 30,000 و بالای 30,000 رنج میزد. بلک راک آمد، ETF اثبات شد و بجز از ETF بلک راک چندین ETF های دیگه هم شد قبول و بعد از او اساسا قیمت رشد کرد. در ظرف یک سال بالاتر از $100,000 آمریکایی رسید و به مشکل از اتریوم وقت زمان میبره که بلند بره. ما مشکل وقتی که داد قبول شد، به نظر من بعید میدونم که قبول نکنه، چون فعلا خیلی دوستانه است با کریپتو و میتونه که از پولکادوت قبول بکنه، دیگران شروع بکنن به گرفتن ETF پولکادوت یا داد شروع بکنه و به این حجم وارد میشه. مثلا داخل امریکا بزرگترین مارکت ما داخل امریکا داریم که حجم بلند داره. وقتی یک امریکایی مثلا فرض کو بلک راک، فرض کو اینستیتوشن هایی که داخل امریکا شروع بکنن به خرید یا فروش اگر حجم میتن، با وقت حجم بتن با او اعتبار میتن، مردم زیادتر ترید میکنن، زیادتر مثلا خرید و فروش میکنن و وقتی اعتبار زیاد میکنن قیمت میتونه که بالا یا پایین بره. ولی چرا بالا میره؟ به خاطر که هیچ مورد صحبت میشه، مردم عادی داخل میشن، نه تنها اینستیتوشن ها، و بعدش اونا پیش از پیش ذخیره میکنن. حالا فرض کو 21 شیرز که میخوای کار انجام بده و ETF خود سودا بکنه، اولین چیزی که نیاز داره مثل بلک راک که با ETF خود سودا میکنه، اینا نیاز به ذخیره بیت کوین یا ذخیره پولکادوت دارن. اینا اول باید خودشون بخرن که با مردم سودا بکنن. درست است؟ مثلا میخرن نگاش میره پیش خود نگاه میکنن و بعدش میگن که ما این قدر آقا ما این قدر پولکادوت دارم و میخوایم که بر تو ETF شم سودا بکنم. این یک پشتیبانی وجود داره. مثلا پشتیبانی امریکا دلارش طلا هست، درست نه؟ طلا هست و میگه که ما طلا را پشت سر خود داریم و از خود قدرتمند است پول ما. و همون قسم وقتی که داخل یک شیر یا مثلا یه فرم ETF که وجود داره پشت بندش خیلی زیاد ارز باشه، مثل بیت کوین، مثل پولکادوت، مثل دیگه چیزا باشه، میتونه که زیادتر برازی اعتبار ببخشه و قیمتش بالا بره. واسه خاطر من بالای داد سرمایه گذاری که دارم. حالا ببین یک بار ETF اتریوم ببینیم که اتریوم چی گفت. اتریوم در چند وقت گذشته نخرید بلک راک بخیم تو بازار آرام پیش میره. اینجا اصلا سال 2021 بود که من مسکو بودم، این مناطق بود که من $10 اینجا بود که خریده بودم و قیمت های $50 من یادم میاد که سودا کرده بودم که بالاتر از 200-300% به من فایده داده بود و بعدش وقت افته که داشت در قیمت های $10 نه که در قیمت $15 فکر کنم اینجا خریده بودم و بعدش هم باز در ایتیشش در قیمت های 50 سودا کردیم، تقریبا 200% فایده گرفتیم. یعنی در 2 بار ترید در ظرف 2-3 سال وی که هولد کرده بودم 400% فایده فقط از داد ما گرفته بودم و بعدش شروع کرد داد با پایان رفتن. همون قسمت کل ارزهای دیجیتال شروع کردم با پایان رفتن سال 2021. درست است نه؟ سال 2021 شروع کردم با پایین رفتن و بازار اینجا میبینین که اسپایک که آمده رو با پایین، اسپایک به این مناسبت که فروش خیلی زیاد بوده و نه پولکادوت ولی دیگه ارزها همچنان پایین رفته. حالا اگر شما در وقت تایم فریم روزانه زیر ببینین یک چارت نزولی را شما اینجا میبینید، ولی چارت نزولی در قلبش یک چارت سعودی وجود داره. باشن براتون من مکمل نشون میدم. این خطا رو اگر نمیفهمین در لابلای ویدیو میتونین که بفهمین چه قسم کار میکنن، چه قسم بکشنش. به نظر شما معلوم میشه که اینجا بازار نزولی است ولی در دل بازار نزولی بازار سعودی جا گرفته، یعنی که سقف و کف بلندتر میزنه. البته اینجا نزده، امکان داره که باز دوباره بالا بره، ولی من میخوام که بگم که چه وقتا من خرید دادم و چه وقتا کار کردم. ولی بچهای وی پی کسایی که به شما درس میخوان سال 2023 بود، یادم میاد که اینجا ما گفتم ما ارز داده خریدیم ما میخرمش. چرا؟ بخاطر در کف خود است و قیمت $3-4 است که مثل بوس چاکلت ارزان است و شروع کردم بالاتر از 100% فروش در قیمت‌های $9 سودا کردم. شما در گروه گفتم که سودا کنید دیگه شما دلتون کار که انجام میدید. قیمت رشد کرد تا رفت با قیمت بالای $11 رفت و شروع کرد دوباره دراپ چند درصدی پیش 65% دوباره به کف رسید. اون کفی که اینجا وجود داره ببینید پرایس اکشن خیلی ساده براتون کار میکنه. اینجا با کف خود دوباره آمد، شروع کرد رو به بالا رفتن. چرا بالا رفت؟ به خاطر منطقه تقاضای بود و همچنین خبرهای خوب برای بیت کوین، اتریوم یا آمد. بعد اینجا شروع کرد قیمت بالا رفتن. ما تایم فریم مانع زیر میبینیم. تایم فریم مانع هر زمانی که قیمت میاد و قیمت تقاضای خود میرسه، یک کندل یا این گلف میزنه یا این که میاد
شروع میکنن رو بالا رفتن. البته انگلفایی که قبلا وجود داشت پشت سر هم بودن و قیمت تونستن خیلی بالا ببرن، ولی فعلا نظر به بدبختی که ما داریم ایتریوم رشد نمیکنه. نمیفهم که چی گپ در پشت پرده است. از اون خاطر یه ارزام رشد نمیکنه. هر زمانی که ایتریوم شروع به رشد بکنه بدون شک اینا هم شروع میکنن رو به رشد و روند نزولی خود رو به بالا میشکنن. و قیمتایی که من برای داده میتونم اولا بریم تا این فریم هفته‌وار رو چک بکنیم. اینجا پین بار از پین بار و معنی چی است؟ بازار از اینجا فروخته شده 28%، ولی پس دوباره از 28% 25% از 26% پس خریداری کردن، یعنی اینجا اوردرای خرید بوده کلش جمع کرده. اینجا مثلا عین شکل پین بار اینجا وجود داشت. پین باری که اینجا میبینین کمی کوچکترش اینجا وجود داشت. قیمت آمد چند مایه اینجا بود. صبر کنین ببینم از کف خود روزش هم میبینم تقریبا هفته‌وار است. تقریبا بازار رفت 84 روز رنج بود. اینجا کف سقف تا اینکه یک انگل زد اینجا و شروع کرد قیمت از قیمت $5 رفت قیمت تا چند تا $11 آمریکایی رفت یک دانه داد. و فعلا هم بازم اگر تاریخ از این تکرار شوه میتونه که پس دوباره از این قیمت رشد کنه. این بار مثلا من میتونم قیمت های $12 را برش بتون 12.2 یا 3 این قیمت ها رو براتون بتون 12.3 را براتون بتون که قیمت بتون تا 12.3 رشد بکنه. حالا فرض کنیم مثلا اینجا یک تاییدی بر ما بده، تاییدی که نخرین شما رشد بکنه تا اینجا 120% بر ما فایده میده. کدام مدت میتونه که در هفته‌وار برای ما 120 یا 23% فایده بده. حالا فرض کنیم اینجا از اینجا که رشد کرد چند هفته زمان بود، چند روز زمان بود تا که قیمت خود بالا دید 147 روز تقریبا چندین ماه. دوباره 231 روز نزولی بود. دوباره شروع میکنه سعودی خود 35 روز، از 35 روز پس دوباره میاد پایین نزولی 63 روز. یعنی حداقل 2 ماه تا 3 ماه میتونی که منتظر ازی باشیم. یعنی 2-3 ماه زمان میبره تا که برای 100 تا 200% برات فایده بده، 20% تو فایده بده. گفتم اگه تاریخش تکرار شوه اینجایی که میبینین اینجا وقتی ببینین اینجا متوجه باشین تاریخی که تکرار شوه اینجا میتونم دوباره پس همین تاریخ تکرار شوه. و چیزی که برای ما بسیار مهم بود که کفای اینجا بلند است، یعنی که بازار آمده اینجا رو ببینین یکی دوباره اینجا 3 بار بازار کف بلندتر دید، یعنی که آمده بازار پایین رشد کرده دیگه پایینتر نامده بالا رفته پس دوباره آمده ایره با پایین نشکسانده. به این مناسبت که فشار فروش ضعیفتر شده رایسته و فشار خرید زیادتر شده. به خاطر خبرایی که برای داتا آمده بود در اول ویدیو دیده میشه که کدام خبرها بود، خبرهای ETF بود که نمیتونه باعث شه قیمت پس دوباره بالا بره و حداقل 100% فایده را از ارز داد بتونیم 150% فایده را ببینیم. حالا یک نفر مثلا شاید بگه که مثلا من ارز میخوام بخرم برای مدت ماه‌ها یا سال‌ها نگاهش بکنم که مثلا سال 2020 ارز آمده بود میخوایم نگاهش بکنم. البته وقتی یک پروژه میاد داخل ETF میاد داخل بازار امریکا و شروع میکنه به خرید و فروش ازی، من بعید میدونم که پروژه بره به طرف صفر شوه. طرف صفر شدن ما بعید میدونم، میتونه قیمت خیلی بلندتر را ببینه. حالا قیمت 50 را اگه ببینیم زیادتر از 50 قیمت $60 اگه یک دانش ببینه 1144.47% رشد میکنه. یعنی که اگر بسیار بلند مدت بخوای بخری امکان داره که خیلی زیاد رشد بکنه. مثلا از این کف دیگهش تا اینجا چند درصد رشد کرده 1144. یعنی یک چیزی برش ناممکن وجود نداره. یعنی میتونه ممکن است که تا این قیمتا بالا بره و برای ما تو یک سود بالاتر از 1000% برای ما قیمت $60 و برش بعید نمیداریم که قیمت ببینه، ولی زمان میبره. مثل اینجا که قیمت دید در چه وقت دید قیمت $54 1473.82% در ظرف 396 روز، یعنی یک سال بگیرین، یک سال رشد کرده. حالا شما اینجا بخرین، حالا فرض کنید سال 2026 دومی سالا این وقتا بازار هم همه چیز اوکی باشه، خبرهای بد داخل بازار نبیه، مشکلات وجود نداشته باشه، مثلا نمیفهم اینجا بتونه که حداقل 1.5 سال زمان برای 1 سال زمان ببره که تو بتونی که 1000% فایده را بگیری. و ریسکش هم است که شاید هیچ وقت به این قیمت نرسه. و چیزی که من میگم انجامش نده. خودم خریدار هستم. ما تقریبا بالاتر از $10,000 آمریکایی را از این خریدیم. روانش میکنم داخل هاردوالت خود و کمک بلند مدت میخرمشه، نمیخوایم زود که بفروشمشه. و ما براتون پیشنهاد میکنم میشه وقت که اگر ارزهای دیجیتالتون دارین میخواین هولد بکنین بالاتر از چندین ماه، حتما داخل لجر روانش بکنین که بهترین است. یعنی بانکتون پیش خودتون میباشه و لینک از یک لجر هم در پایین است، میتونین که برین ببینینش و هر نوع مدل که خوش داشتین برین بخرینش. و درباره LTC صحبت بکنیم. LTC که اینجا قیمت رو به بالا دیده رسید تا این فرم ماهانه 1 کندل سب 2 3 4 5 تمام کندلا برش سبز است. ببینین
تمام کانال برش سبز است و روندش هم سعودی است. میتونه که بره قیمت $400 قشنگ بره ببینه، در صورتی که مشکل زیاد برش پیش نبه که 200% فایده را برای کلاگی ما خواهد داد. و ما خودم هم خریدیم در این قیمتایی که براتون رسم کرده بودم تمامش ما خودم رفتیم خریدیم. اگر باز دوباره قیمتای $110 $100 بالاتر از پوینتر از $100 بیایم من باز دوباره میخرم. تو نیک ما بگم نه من نمیخرم، من ترسیدیم از بازارش. و روندش سعودی است، میتونه که رشد بکنه. اما قسمی که میبینی اینجا تا این فریم هفتگیش اگه ببینیم روند سعودی، تا این فریم ماهیانهش ببین زیادتر تصویر کلی مارکت ماهیانهش نشان میده که ماهیانه بازار به کدام طرف روان است، نه یک روزانه. ماهیانهش اینجا ببینید بازار روندش اینجا سعودی، اینجا 1 2 3 4 5 مکمل سعودی تا ایتیچ میزنه. اینجا مثلا 1 2 3 4 5 6 دانه سعودی، یعنی مثلا 6 ماه میشه که روند دید فقط رشد کرده در رئیسته، رشد کرده میای پایین پس میره بالا و هر پایین آمدن بالا رفتنش زیادتر بالا میره. به این مناسبت که اگر ارز استیبل رقم، البته استیبل گفته نمیتونه که بسیار زیاد نوسان داره ولی میتونه با اطمینان تر باشه. وقتی بازار نزولی است هم ارزا پایین میره، ارز میای پایین پس دوباره خود جمع کنه بالاتر از اون میره. این نشان دهنده قدرت ارز است و میتونه که بر ما نشون بده که ارز میتونه که زیادتر رشد بکنه. واسه خاطر LTC را پیش خود گرفتیم، داتا گرفتیم، برای فعلا اپتوس است و اپتوس هم که ببینید شما اینجا امروز یکی از بیشترین سودا را اپتوس داده بود. تا این فریم روزانه اینجا آمده گروپ خودم ماندم که من خریدم اپتوس و اینجا فعلا که در حالت رشد از 14% امروز که رشد کرده و اولین قدمایش میتونه که 7.50 باشه اینجا و بعدش هم از اینجا رشد بکنه قیمتای $10 رو ببینه و از $10 هم که رشد بکنه رو بالا بتونه قیمتای $18 $19 رو ببینه یا پایینتر از این. اونجا پس دوباره تصمیم بگیرم که بفروشم یا میمانمش. اگر این کار انجام دادم یا فروختم یا هر چیزی بود من حتما در ویدیو براتون میگم که من میخوام رو بفروشم و میخوام نگاهش بکنم. و حتما پیش از اینکه شما بخرین هر چیزا تحقیق خودتون بکنین. اگر نویاد هستین اول بیت کوین دوم ایتریوم بخرین. تلویزیون هم گل شد پشت دید ارزان نگردین و کمی تجربهتون بلند است و میگین ریسک پذیر هستین، این کارا را میتونین انجام بدین در صورتی که خودتون برین در مورد از اینا بخونین و یاد بگیرین که چی است و چرا بالا میره، نه که بگپ ما احمد محمود فلان بسمدان بکنین. این کارتون اشتباه است. لطفا این کار نکنین. یک چیز دانسته بالاش سرمایه گذاری کنین، نه که کورکورانه بالاش سرمایه گذاری بکنین. حالا شاید بگید که کدام صرافی میتونم بخرم و میخوام شروع بکنم اینان ویدیویی که در یک ویدیو تو میتونی که ارزهای دیجیتال کارش شروع بکنی دی بالا میه، لینکشون در پایین گذاشتیم براتون. بعد از لینک های صرافی ها میتونین ببینینش. یعنی که یک ویدیو رو تو میبینی مکمل یاد میگیری که چه قسم خرید و فروش بکنی و چه قسم تریدینگ شروع بکنی. اگر صرافی نیاز داری، صرافی بایننس بهترین صرافی است، میتونی لینکش در پایین است. ثبت نام کن، در افغانستان کار میکنه و هیچ مشکلی هم نداره. اگر ایران هستی با وی پی ان ثابت میتونی که بری از صرافی بایننس با پاسپورت افغانیت میتونی که راز هویت بکنی و استفاده بکنی، هیچ مشکلی هم نداره و راحت هم است و سریع هم کار میده. و اینم شد داخل صرافی ها. اگر میخوای بخری هولد میکنی بالاتر از چند ماه داخل لجر نگاهش بکنی. حتما من بازم برات میگم که پیش خودت باشه هیچ صرافی امن نیست به خاطر هولد کردن ارزهای دیجیتال، هیچ صرافی امن نیست و براتون صرافی رو پیشنهاد نمیکنم به خاطر هولدهای چند ساله و چند ماهه. حتی بایننس، حتی کوین بیس، هر صرافی که است امکان داره که بره و صفر شوه، هر چیز امکان پذیر. ولی این لعنتی که اینجا پیشت باشه پیسات گم نمیشه تا اینکه خودت پسورد گم نکنی یا خودت از بین نبری ارزایت، چون اینجا آفلاین نگهداری میشه داخل لجر. اگه لجر هم خواستین لینک لجر در پایین هست میتونین که برین یک لجر هم برای خود آماده کنین. $100 یا $100 پایین بالا نظر به مدلش فرق میکنه هست، یعنی زیادتر امن‌تر میتونین بوده داخل صرافی های ارز دیجیتال امن نیستین. شب روز خوب خوش داشته باشین. خدا کنه که این ویدیو برای شما مفید واقع شده باشه و خیلی سپاسگزار میشم اگر ویدیو ما رو لایک بکنین، کامنت بکنین و اینکه با دوستاتون شیر بکنین، در صفحات اجتماعیتون شیر بکنین تا اینکه ما زیادتر رشد بکنیم، زیادتر انرژی بگیریم تا اینکه زیادتر برای شما ویدیو بسازیم. اول خداوند جان جور بده، ایمان قوی برای شما بده، بعدش برای شما پول بده تا اینکه جیبتون خالی نباشه. همین دعایم از همیشه برای شما عزیزا. خداحافظ. ناصر همه شما.